تو میدونستی سلامتیش خوب نیست. تو میدونستی فشارش بلند است. چرا امروز خاموش نموندی؟ چرا یک لحظه خود را نگاه نداشتی؟ چرا فکر نکردی که یک سخن آدم را میشکند؟ او مادری من است فاطمه. من هر یک تپش دلش را حس میکنم. میفهمی؟ من نمیخواستم. من دیگر یگان گپ را شنیدن نمیخواهم. تو میدونی چند بار مادرم تو را حمایت کرد. در نزد همه میگفت فاطمه دختری خوب است، دختری با صبر است، دختری آرام است. عمر من تو امروز باوری را شکستی. حقیقت همیشه دارو نیست فاطمه. بعضا حقیقت زهر می شود. بعضا حقیقت انسان را میکشد. من تنها دردم را گفتم. دردت را با کی گفتی؟ با مادری من؟ مادری که تمام عمر درد کشیده است، رنج کشیده است. چرا با من نگفتی؟ تو میدونی امروز ما چی رو از دست دادم؟ آرامی خانه‌ام را، باوری مادرم را، خاطر جمعم را. اگر خاموش میموندی، اگر کم ترک صبر میکردی، اگر یک لحظه خود را خودداری میکردی، این همه نمیشد. تو امروز اشتباهی خیلی کلان کردی فاطمه. من میفهمم. امروز من مجبورم که طرف مادرم باشم فاطمه. این انتخاب نیست. این قرض فرزندی است. نیلوفر، من از تو برای حقیقت را فهمیدن اومدم. چه حقیقت اکا؟ خود را با نادانی نزن. من همش رو فهمیدم. بگو چیکار کردی وقتی مادرم از هوش رفت؟ اکا جان، من یگان کاری بد نکردم. فاطمه خودش گپ زد، خودش آواز بلند کرد. نه، فاطمه خود به خود گپ میزد، درد دل میکرد. او فکر میکرد که کسی نمیشنود. لیکن تو پنهانی همش رو ثبت کردی، برده ناچکانده به مادرم نشان دادی. اکا جان، من تنها حقیقت رو نشان دادم. حقیقت یا فتنه؟ تو میدانستی که مادرم فشارش بلند است. پس چرا بردی نشان دادی؟ برای آرامی یا برای جنگ اندازی؟ اکا جان، من خواستم چشمانی خالم رو کشایم. فاطمه از پس ما گپ میزنه. تو میخواستی بین کلین خشتامن دیوار برداری و برداشتی. اکا جان، من هم کلین این خانه، آخه من هم حق دارم گپ زنم. حق داری گپ زنی، لیکن حق نداری که زندگی دیگران رو ویران کنی. از پشت تو مادرم از هوش رفت. من باشم با زنم جنگ کردم. پنهانی صبر کردن این کار شیطانی است. مادر رو با ضد کلین دشمن کردن گناه است، کاری خوب نیست. شما زن خود رو حمایت میکنید؟ نه، من حقیقت را حمایت میکنم. میدونی از امروز دیگر بین من و زنم فتنه نانداز. زندگی خود را بین و درد دیگران را اسباب جنگ خود نکن. با دروغ خانه می سوزد. با حقیقت دیر یا زود همه چی روشن می شود.
اوچه جان، من همش رو گفتم، به زنم، به دیگران. من امروز بسیار سخت بودم، آوازم بلند شد، من جنگ کردم برای حق، برای عدالت. اوچه، من از همین لحظه تمام عمر می ترسیدم. لحظه ای که شما را خاموش می بینم، لحظه ای که شما گپ نمی زنید، با زن من جنگ کرده، آواز بلند شد، کلمه ها سخت شدن، اما من شما را می شناسم. اوچه، دل شما جنگ را نمی خواست، دل شما تنها آرامی را می خواست، تنها احترام می خواست. من باید آنجا می بودم، اجازت نمی دادم که آواز بلند شود، دل شما را بشکنند، دل شما را بشکنند. من طرف شما را گرفتم، نه برای آن که شما حق بوده، برای آن که شما مادره. مادر را انتخاب نمی کنند، مادر را حفظ می کنند. اوچه جان، акнун дилат ором шуд? ҳама корро кардӣ, ҳамаро ба по хезондӣ, холам айҳуш рафт, умар девона шуд. ту дарди дили маро гирифтӣ ва онро ба заҳр табдил додӣ. заҳр? ман гапи туро гуфтам, ман аз худам ягон чӣ нагуфтам. ман ба худ гап задам, ба девор шикоят кардам. фикр намекардам ки касе пушти дар меистад ё пинҳонӣ камера мекунад. гап аст, фарқ надорад ба кӣ гуфтӣ, ба чӣ гуфтӣ, лекин ту кӣ буданатро нишон додӣ. фарқ дорад. гапе ки аз дард мебарояд барои сабук шудан аст, гапе ки пинҳонӣ гирифта мешавад барои шикастани каси дигар аст. ту дар бораи холам гапҳои сахт гуфтӣ. ман гуфтам хаста шудам, ман гуфтам дилам пур шудааст, ман гуфтам тоқатам тоқ шудааст, тамом шудааст. ин гуноҳ нест Нилуфар, ин ҳақиқати зиндагӣ аст. агар гапҳоят рост мебуд, баъд аз нишон додан чаро тарсидӣ? ман натарсидам, ман бехабар будам Нилуфар. фарқаш калон аст. ту инро хуб медонистӣ. ман мехостам холам ҳақиқатро бинад. не, ту мехости холам маро бад бинад. агар ниятат рост мебуд, то аввал бо ман гап мезадӣ. бо ту гап задан фоида надошт. чунки ту гап намехостӣ, ту ҷанг мехостӣ, ту мунтазири ҳамон лаҳза будӣ. ту ҳамеша худро қурбонӣ нишон медиҳӣ, бечора мегирӣ. ман қурбонӣ нестам, ман зане ҳастам ки сабр кардам, хомӯш мондам то вақте ки тоқатам дигар намонд. ту бошӣ аз сабри ман истифода кардӣ. ман аз кори кардам пушаймон нестам. ман медонам касе ки фитна меандозад одатан пушаймон намешавад, ӯ худашро ҳақ мебарорад. чӣ? ту фикр мекунӣ ки умар ба ту бовар мекунад? умар ба ҳақиқат бовар мекунад. ҳақиқат дер ё зуд роҳашро меёбад. ман ҳоло ҳам мегӯям ки ту гунаҳкорӣ, ту дили сиёҳ дорӣ. чӣ фикр мекунӣ муқобили ман бурд мекунӣ? инҷо бурду бохт нест, инҷо оила аст Нилуфар, ва дар оила фитна дер намепояд. ҳоло гапи ман тамом нашудааст. гап тамом шуд. акнун навбати виҷдон аст. агар заррае дошта бошӣ, умар, дилам ноором аст.
میخوام یک بار پیش از رفتنی تو آرامک گپ زنیم. من شب تا سحر فکر کردم که چگونه سخن گویم. من حاضر گپی زیادی ندارم فاطمه. سراسیمه باید روا. عمر، من میفهمم که سراسیمه، لیکن یک دقیقه تو میتواند تمام زندگی مرا تغییر دهد. حالت هم وزنین است. بیشتر از این چیزی گفتن نمیتوانم. من زن تو هستم. من حق دارم که بدانم که دل تو در چه حالت است. اگر تو گپ نزنی من میسوزم. من سالهای دراز صبر کردم، خاموش ماندم. همه چی را در دلم گرفتم تا که آرامی تو ویران نشود. صبر وقتی قیمت دارد که کسی دیگر رو به خطر ناندازد. من هیچ گونه نمیخواستم کسی را به خطر اندازم. من تنها خسته شدم. من تنها میخواستم که مرا هم فهمند. فهمیدن یک چیز است، عاقبت دیگر چیز. اگر من خطاگی کرده باشم من آماده‌ام که عذر پرسم. این خاموشیت مرا بیشتر میترساند از هر داد و فریاد. وقتی تو خاموش میشوی من خودم رو تنها حس میکنم. خاموشی من از درد است، نه از بی‌پروایی. پس بگو که این درد از کجاست. بگو که من چگونه آن درد را سبک کنم. از پشت گپ‌های تو مادر من روی جاگاه افتید. من این رو فراموش کردن نمیتوانم. عمر، من قسم میخورم که این رو نمیخواستم. اگر میدونستم که چنین میشود یک عمر خاموش میموندم. التماس همین خیل نرم. یگان چیز بگو که من امید داشته باشم. حاضر یگانه امید آرامی است برای همه. عمر بیا بشین. قوت گپ زدن ندارم، لیکن خاموش ایستادنم نمیتوانم. این کار دل مرا سخت شکست. بچه جان، برای من سلامتی شما مهم است. حالا هم سرتون چرخ میزنه. سر میگذرد پسرم، لیکن دلی که شکست به آسانی جمع کرده نمی شود. من تمام عمر فکر میکردم که خانه من جای آرامی است، نه جای جنگ و فتنه. من از اول خاطر بودم. دلم نمیخواست که شما رو فریب دهم. برای همین خاموش ایستاده نتوانستم. نیلوفر، هر یک سخن جای دارد. بگو تو چی کار کردی؟ اکا جان، من تنها حقیقت رو نشان دادم. از خودم یگان چی نساختم. همش گپای خودش. حقیقت هم راه خود را دارد دخترم. حقیقت را با درد نشان نمیدهم. من مادرم، دلم ضعیف است. خالا جان، اگر من حقیقت رو نشان نمیدادم شما تا کی نادان میماندید. حقیقت رو باید دانست، حتی اگر تلخ هم باشد. حقیقت برای اصلاح است، نه برای شکستن. این فرقیت رو تو نفهمیدی؟ عمر، من تو را کلام کردم که مرد باشی، نه تماشابین جنجال. من نمیخواهم در خانه من یک کس به کسی دیگر زهر پاشد. خالا جان، من زهر انداختم. من تنها شما رو از خواب بیدار کردم. آدم رو از خواب با ترس بیدار نمیکنن. اکا، شما فکر میکنید من بدی خواستم؟ من هم اعضای همین خانه. اعضای خانه کسی میشود که خانه ویران نکند. هر کسی که گپ را پنهانی ثبت میکند
نیتی پاک ندارد. عمر راست میگوید. من امروز فهمیدم نه هر کسی که بسیار خیرخواه است راست قلب میشده است. خاله جان نه خود حالا هم شما طرفی او رو گیرید. من طرف حقیقت رو میگیرم. حقیقت این است که تو آتش انداختی. من یک چیز رو روشن میگویم. از این پس در خانه من کسی که آتش میزند خودش میسوزد. Kayıyor, dalet çi میشه baba? تو یگان سویبوش پیدا شده نه همینجا دمیستم. Kaka telefon şahidi şişiriftim, telefon çıkıştagi soyboş çıkıdı paydo میشه. یای صغیره بخیالم همون خونگی و شنام بیزاره. Aka, akşi hani ulan bu basan yakın bağlı ya. Bir جو بیشتر بره و خیلی از او بشودیم. ای به خودشی صغیره نه. و چند بار گفتم که تکیمت بگم روزی نکنم. باز من کار دارم باید برم. اومدم با تلفن شد بدون نکنیم که یگان سویبوش پیدا میشود. Ama aka. عمر من دیگر طاقت ندارم. این گپ ها دلم را خورد داد. من فکر میکردم که صبر همه چیز را حل میکند. لیکن امروز فهمیدم که بعضی صبرها آدم را میکشد. من این زن را دیگر قبول کرده نمیتوانم. اول آرام بود. خب میگشت. یک بار همه چیز از درونش برآمد. دلم را شکست. من میدانم بچه. پس خودت فکر کن پسرم. اگر او در این خانه بماند این جنگ ادامه می‌یابد. من دیگر قوت ندارم. هر روز با درد بیدار شوم. من میفهمم بچه جان. شما آرامی میخواهی. آرامی یک راه دارد. شما باید جدا زندگی کنید. یک خانه به اجاره گیرید. هر کس راه خود را یابد. این قرار آسان نیست برای من بچه. برای من هم آسان نیست بچم. لیکن بعضا وقت قراری سخت این راه نجات است. بچه من یک چیز رو روشن میگم. من نمیتوانم شما رو تنها مانم. من تنها میمانم لیکن زنده میمانم. نه بچه. تنها نشستن نیست. تنهایی آن است که پسر از پیش پدر و مادر دور می شود. من این رو کرده نمیتوانم بچه جان. من راه دیگر میجویم. میخوام که همه آرام باشید. تو جوان هستی. فرزند داری. مسئولیت داری. فرزندانت کلان شده ایستادن. تو باید فکر فرزندانت را کنی. بچه جان زندگی من از شما سر شد. اگر شما نباشید زندگی من هیچ راست نمی شود. من چقدر روم بچه جان. من حالا جدا شدن را قبول کرده نمیتوانم. اول سلامتی پدر، آرامی شما، بعد دیگر چیز بچه جان. این راهی دشوار است عمر. من از راه دشوار نمیترسم. من از آن میترسم که روزی نشود که من بگویم کاش مادرم را تنها نمیگذاشتم. خدا تو را نگه دارد پسرم. من پهلوی شما هستم بچه جان. هر چی که شود من شما را تنها نمیگذارم. چرا زندگی همیشه همین خیل می شود؟ وقتی فکر میکنی قوی هستی میفهمی که درونت شکسته است. من در این حولی کلان شدم. این دیوارها صدای خنده کودکیم را دیدن. من چه خیل از اینجا روم. اگر جدا شوم شاید دلم آرام شود.
شاید جنگ تمام شود. لیکن بعد چی؟ آیا من میتوانم هر روز چشم مادر و پدرم را ببینم؟ خود را گناهگار حس نکنم. پدر و مادرم بیمارم. آنها به من نگاه میکنند مثل آخرین امید. من چه خیلی آنها را تنها مانم. از طرف دیگر زنی که با من زندگی کرد، صبر کرد. شاید گپایش سخت بود لیکن دردش راست بود. آیا من حق دارم یک درد را خاموش کنم تا درد دیگر زنده ماند؟ من بین دو راه ماندم. هر دو راه درد دارد. یکی امروز می سوزاند، یکی فردا می کشد. اگر من روم میگویند که گریخت، اگر مانم میگویند سست است. لیکن هیچ کس نمیپرسد که دل من چی میخواهد. من قهرمان نیستم. من تنها یک پسرم، یک شوهرم، یک مردی که میخواهم هیچ کس را نشکنم. خدایا به من راه نشان ده. نه راهی که آسان است، راهی که درست است. خدایا امروز من چیزی را شنیدم که دیگر طاقت گوش کردنش را ندارم. مادرم گپی اخیرش را گفت. میگوید که بهترش جدا زندگی کنی. عمر من احساس میکردم که این روز میآید. لیکن امید داشتم که حداقل تو مرا میفهمی. فهمیدن؟ من امروز فقط یک چیز رو فهمیدم که همش از پشت گپای تو سر شد. من تو را از کسی جدا کردن نمیخواستم. من تنها دردم را گفتم. درد رو همین خیلی میگوین که مادر من از اوش روه. من قصد نداشتم عمر. من هم شبها گریه میکردم. من هم خاموش میماندم، صبر میکردم. من میتوانم همش رو اصلاح کنم. من میتوانم خاموش ایستم. زندگی خاموشی نیست فاطمه. زندگی مسئولیت است. من امروز در بین دو آتش ماندم. از یک طرف پدر و مادرم، از طرف دیگر باشد تو. من تو رو مجبور نکردم که یکی را انتخاب کنی. لیکن زندگی مجبور کرد. من به همه تو نیاز دارم. من به شما زندگی کردن نمیتوانم. پس بگو من چیکار کنم؟ من نمیخوام از تو دور شوم. من تنها آرامی میخواستم. آرامی با جنگ نمی آید. من صبر میکنم. صبر دیگر کمک نمیکنه. مادر قرار گرفت. من هم باید قرار گیرم. چه خیلی قرار؟ حاضر بهترش تو به خانه مادرت رو. تو من فکرم رو جمع کردم. یعنی تو مرا؟ من تو رو نمیپرتویم. لیکن حاضر من گوش کردن نمیتوانم. من خسته شدم. عمر التماس یک بار گوش کن. من هیچ گاه بدی نمیخواستم. بس امروز دیگر گپ نزن.